احمدو برای این کار ناپسندش هیچ وقت نمیبخشم دخترم، هیچ وقت اونو نمیبخشم. شما اونو ببخشید یا اینکه نبخشید برای من هیچ فرقی نمیکنه. من دیگه با اون زندگی نمیکنم. عصبانیت در حال حاضر کاملا بجاست، چون منم همین اندازه دلم شکسته و به همین اندازه عصبانی. نه، شما عصبانی نیستی. من اینو میفهمم، چون برای شما مهمتر از بچه هاتون دیگه هیچ کس نیست، حتی برادرزاده خودتون. مریم، اگه تو فرح برای من عزیز نبودین، وقتی شرایطم بد بود با بچه های کوچیکم می اومدم و تو خونه داداشم زندگی می کردم، ولی من این کارو نکردم. من آواره کوچه و خیابون شدم، اما خونه شما نیومدم به این دلیل که من نمیخواستم. به خاطر هزینه های بچه های من حق شما دوتا خواهرها خورده بشه. میخواستم شما دوتا دخترها یه زندگی خوب داشته باشین. داداش من همیشه سرش بالا باشه و با افتخار همه جا بگرده. نه، حرفای شما نمیتونه مانع رفتنم بشه. من تصمیممو گرفتم، حتی اگه بدبختم بشم بازم اینجا نمیمونم. باشه اینجا نمون، میتونی بری. اون احترامی که من پیش داداشم برای خودم ساختم اونو با خاک یکسان کن. اولی یه چیز رو بیاد داشته باش، اون دخترایی که خونه ی شوهر رو ول میکنن و خونه ی پدر و مادرشون میرن، اون خونه همیشه انگشت نمای جامعه و مردم شهر میشه. پشت سرشون هزار حرفه و حتی اگه خواهر مجرد داشته باشه دیگه هیچ آدم با آبرو و خانواده داری سمت اون خونه نگاه نمیکنه. فهمیدی؟ به خاطر خواهر خودت، به خاطر فرح، تصمیم تو عوض کن. با من بیا. همین الان احمدو از خونه پرت میکنم بیرون، همین الان پرتش میکنم، ولی نمیذارم کسی پشت سرت حتی یک کلمه بگه. بعد از امروز اگه از سمت این خانواده یا از سمت احمد ذره ای اذیت بشی، اون وقت هر تصمیمی خواستی میتونی بگیری. عمت همیشه ازت حمایت میکنه، ولی امروز نرو. یه بار به حرف من گوش کن. حرفمو زمین ننداز دخترم. کانال ما رو سابسکرایب کنید. حمایت شما به ما روحیه میده.